سلام رفقا، چطورید؟ من هستم توی مثلا به یه ویدیو جدید خوش اومدید. آقا امروز قراره با هم دیگه بریم چالش خرگوشی تیک تاکی ببینیم. طبق روال همیشگی ما وسطای ویدیو هر جایی که با ویدیو حال کردید دکمه لایک رو بزنید. طرف میگه شاید من اصلا کلا با کل ویدیو حال نکردم. اشکال نداره، دکمه دیسلایک رو بزنید. هر قسمت از ویدیو عشق کردید کامنت رو بذارید، یک باری کامنت هم بذارید، فداتون بشم. خب بدون هیچ معطلی بریم سراغ ویدیو دیگه زیاد دارم زر می‌زنم. برو بریم. چه کیوت. من منتظر بقیهش درسته، خیلی بانمکی کیوتی. برو ادامهش هم میرفت. به خاطر همین کارت که وسط راه چالش رو گذاشتی رفتی، بهت امتیاز کامل رو نمیدم، بهت میدم 8. میتونستی برنده باشی، اونم امتیاز کامل بگیری توی دوره از مسابقات تیک تاکی. چه جدی هم گرفتیم. اوه، هم فیس خوبه هم کیوته. بله یعنی چی آقا؟ چرا وسط کار ول میکنین میرین؟ چالش رها کردی رفتی، 2 تا گوش تکون دادی، فکر کردی من به نمره کامل میدم؟ درست سال زیبایی اینم میدیم 8. بده 8 آقا، بدش. امیدوارم تا تش انجام بدی. یه خورده یاد بگیر. بهش چند بدیم؟ بهش میدیم 9. بهش میدم یه امتیازم به خاطر اینکه حالا سری بعد ایشالله میگیری 10. اشکال نداره، شاید یه سری نخوان تا تش انجام بدن، ولی ما بهشون میدیم، به ایشون میدیم 9. خرگوش کیوسی. آدم دلش نمیاد کمتر از 8 به اینا بده. 8 و نیم. شرکت کننده 9 و نیم. امتیاز کامله رو نگه داشتم، اون 10 مونده. 10 رو کی میگیره خدا میدونه. حیف دوست به سر داره. اگه نداشتم کار من نمیتونستم بکنم. اون ور من این ور، اون ور من اینجا، اونجا. بهشون هم میدیم 8. شرکت کننده قشنگ این یه جور دیگه انجام میده، ولی خوب بود. با اینکه من بهشون میدم 10. اولین نفر فکر کنم باشه بهش میدم 10. آره دیگه بهشون میدم 10. خب الان این گوشاش معلوم نیست، من به این چه امتیازی بدم؟ به امتیاز میدم، به این امتیاز میدم، بهش میدم 8. این دوره از مسابقات همه 8 گرفتن. ایشون هم میتونه 9 بگیره. بله اگر تا آخر انجام بده بهش 10 میدم. بله این شرکت کننده امتیاز 10 میگیره. این خرگوش ما دوست داره سرپا بایسته، فیسش خوبه. 8 رو میدیم دیگه.
به همه که 8 دادیم، به شما هم 8 میدیم. ببینیم چی کار میکنه تو. یهو کوههای آلپ و رشته کوههای دماوند میاد تیکات و به ایشون هم همون 8 رو میدیم، چون همه یکی هن. فیسی کیوتی داره، کیوته. نرسید بالا، ارتفاع زیاد نبود ولی خوبه. به این هم میدیم 9. والله یه حسی میگه میخواد تا آخر انجام بده. این شرکت کنندم امتیاز کامل رو میگیره، 10 بهش میدیم. نکن از فیس معلومه یکی از برنده های این دور است، یه کسی که میتونه 10 بگیره، لیاقتش 10 بگیره. حالا اشکال نداره، میگیم این سری درسته تا آخر انجام نداد ولی بذار بهش 10 بدم. نمیخواد، حالا اون ترشم نخواست. آره 9.5 کمه واسه چی 9.5 بدم؟ نه 9.5 کمه. 10 بدیم بذار بره بابا، بذار این شرکت کننده شاید اون روز مودش نبوده تا آخر انجام بده. 10 بدیم فقط به خاطر روی گل روی شما بهش 10 میدم. این سری شرکت کننده خیلی کیوتن، خیلی کیوتن. 9 میگیری، خیلی کیوتیت، کار دست داد و اینکه باعث شد تو امتیاز 9 بگیری. هر چی دادی ببین 90% کار کیوت بودنت انجام داد. خب این از همینجا دوربین آورد بالا، هیچ جذابیتی واسه ما نداره. این باعث میشه که من بهشون 6 بدم. چالش رو انجام میدی، خوب انجام بده. بهشون هم خوب انجام نداد، بهش همون 6 میدم. پسر بی خیال پسر، میخوای چیکار کنی پسر؟ خوب شد بقیه‌شو نرفتی پسر، خوب شد بقیه‌شو نرفتی. درست شد. فیسشو نشون بده نمیده دیگه، فیسشو نشون بده کل امتیاز میتونه کمکش کنه. ولی خوبه، در همین حد تلاششو دوست دارم، بهش میدم 7. چه پای کوچولویی داره. اوه نوتلا چی بود؟ خدا نوتلا هم نبود، این شکلات تلخ 99% تلخ بود. شرکت کننده میتونه کیوت باشه، میتونه برنده باشه. ببینیم چه میکنه. بله گوشا که میزونه، فیس هم که اوکی، نه تا آخر نرفتش. پس این باعث میشه که من بهش 9 بدم، 9.5 میدم. خب این دوره از چالش تیک تاکی هم به پایان رسید و ما امتیازامون رو دادیم. امیدوارم در حق کسی اجحاف نشده باشه. خب اینم از چالش تیک تاکی. مرسی که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. اگر با این جور ویدیو حال میکنید، دوست دارید ادامه بدیم، حتما توی کامنت بگید. اگرم که نه حال نمیکنید، حتما یه ایده بدید، بگید چه ویدیو براتون رکورد کنم و بسازم. لایک هم میدونم که حتما لایک میکنید ویدیومو، چون خیلی تاثیر داره. بچه‌ها ما هرچی بیشتر بشیم ویدیومون سریعتر آپلود میشه، سریعتر نه اصلا ویدیومون خیلی باحالتر میشه. خیلی چالنج‌های خفنی با شما دارم، خیلی چالنج‌های خفنی میذارم خودم. بعد اینکه دوستتون دارم. راستی برای اولین بار اگه ویدیومو میبینی حتما چنلمو سابسکرایب کن و اون زنگوله هم بزن که هر موقع ویدیو گذاشتم پیغامش واسات بیاد. تا ویدیو بعدی دوستتون دارم. خدا نگهدار.